Frankenstein by Mary Shelley. Retold by Margaret Tanner. فرانکیستاین نوشته مری شلی، بازنویسی شده توسط مارگرت تانا از انتشارات میلان. فرانکیستاین بدون شک یکی از ماندگارترین رمان‌های علمی تخیلی تاریخ ادبیات جهان است که در ایران به دکتر فرانکیستاین معروف است. نویسنده این اثر شگفت‌انگیز خانم مری ویلستونکرافت شلی یک رمان نویس انگلیسی بود. وی در سال 1797 در سامستاون لندن به دنیا آمد و در سال 1851 در چستر اسکوئر لندن درگذشت. 3. The first death. 3. اولین مرگ. When I woke up, I was in a strange bed, in a strange room. وقتی بیدار شدم در بستری عجیب در اتاقی عجیب بودم. I looked round in surprise. Where was I? What had happened? با تعجب به اطراف نگاه کردم. کجا بودم؟ چه اتفاقی افتاده بود؟ I turned my head. Someone was sitting beside the bed. It was my dear friend Henry Clerval. سرم رو چرخوندم. کسی کنار تختم نشسته بود. اون دوست عزیزم هنری کلرول بود. My dear Henry, I cried. How glad I am to see you. فریاد زدم هنری عزیزم چقدر از دیدنت خوشحالم. But why are you here? What has happened? اما چرا اینجایی؟ چه اتفاقی افتاده؟ Thank God you're alive, Victor, Henry said. هنری گفت خدایا شکر تو زنده ای. Your house was struck by lightning last night. دیشب خونت با صاعقه به شدت آسیب دیده. A fire started and the house was burned to the ground. آتش سوزی شروع شد و خونه سوخت و با خاک یکسان شد. All your books and papers were destroyed. تمام کتابات و کاغذات از بین رفتن. There is nothing left of your laboratory. هیچی از آزمایشگاهات باقی نمونده. I smiled. I don't care, Henry, I said. I was tired of my work. لبخند زدم. گفتم اهمیتی نمیدم. از کارم خسته بودم. My ideas were wrong. نظرم اشتباه بود. But tell me, Henry, what are you doing in Heidelberg? اما بهم بگو هنری داری تو هایدلبرگ چی کار میکنی؟ Your father sent me, Henry said. هنری گفت پدرت منو فرستاده. When you did not write, he became worried. وقتی نامه ننوشتی اون نگران شد. What is wrong, Victor? مشکل چیه ویکتور؟ You look very pale and ill. به نظر خیلی رنگ پریده و مریضی. Nothing is wrong now, I said. I was working too hard, but that is finished now. گفتم حالا مشکلی نیست. داشتم خیلی سخت کار میکردم. اما حالا تموم شد. I don't want to talk about it anymore, Henry. Tell me the news from Geneva. دیگه نمیخوام در موردش حرف بزنم. از اخبار ژنو برام بگو. Everyone is well, Henry answered. Your family send you their love. هنری جواب داد همه حالشون خوبه. خانوادت برات سلام رسوندن. And I am coming to the university to study. و من دارم برای تحصیل به دانشگاه میام. My father has agreed at last. I am going to study languages. بالاخره پدرم موافقت کرد. قصد دارم زبان بخونم. I was very happy that Henry had come to Heidelberg. از اینکه هنری اومده بود به هایدلبرگ خیلی خوشحال بودم. The past years seemed like a dream. سال گذشته به نظر یه رؤیا بود. Thank God. The fire had destroyed the terrible monster. خدایا شکر. آتش هیولای وحشتناک رو نابود کرده بود. I knew now that my work had been very wicked. حالا میدونستم کاری که انجام داده بودم خیلی شرورانه بوده.
I hated science now. I decided to study languages with Henry. حالا از علوم متنفرم. تصمیم گرفتم با هنری زبان بخونم. The months passed. Slowly I became stronger and happier. ماها گذشت. من به آرومی قوی‌تر و شادتر شدم. I was a young man. I made friends and began to enjoy life again. من یک مرد جوان بودم. دوستانی پیدا کردم و دوباره شروع به لذت بردن از زندگی کردم. Winter passed and spring. زمستان گذشت و بهار اومد. Then, in May, a letter came from my father. بعد در ماه می یه نامه از پدرم اومد. As I began to read it, I gave a terrible cry. همونطور که شروع به خوندنش کردم فریاد وحشتناکی کشیدم. My God, Victor, what's wrong? Henry asked. Is it bad news? هنری پرسید خدای من ویکتور چی شده؟ خبر بدیه؟ Terrible news, I answered. My brother, William, is dead. جواب دادم خبر وحشتناکیه. برادرم ویلیام مرده. Dead? Henry repeated. Has there been an accident? هنری تکرار کرد مرده؟ یک تصادف بوده؟ Not an accident, I answered. My dear brother, only 10 years old, has been killed. Murdered. جواب دادم برادر عزیزم فقط 10 سالشه. کشته شده. به قتل رسیده. I must go home at once. من باید فوراً برم خونه. I got ready for my journey like a man in a dream. مثل آدمی در خیال آماده ی سفر شدم. I said goodbye to Henry and left Heidelberg for the last time. با هنری خداحافظی کردم و هایدلبرگ رو برای آخرین بار ترک کردم. The long journey went quickly. سفر طولانی خیلی تند پیش رفت. Soon I was looking at the villages and mountains near Geneva. به زودی داشتم به روستاها و کوهستان نزدیک ژنو نگاه می کردم. I had not seen my home for nearly 4 years. برای نزدیک به 4 سال خونم رو ندیده بودم. In the afternoon of the 20th day, I arrived at a small village about half a kilometer from Geneva. در بعد از ظهر 20مین روز وارد روستای کوچکی حدود نیم کیلومتری ژنو شدم. It was the place where my brother had been murdered. اونجا جایی بود که برادرم به قتل رسیده بود. I decided to stay the night in the village. تصمیم گرفتم شب رو در روستا بمونم. I wanted to see the place where William had died. میخواستم جایی که ویلیام مرده بود رو ببینم. It was a beautiful place. یه جای زیبا بود. I stood there thinking about my brother. اونجا ایستادم و داشتم به برادرم فکر میکردم. Why had anyone wanted to kill him? I could not understand it. چرا باید کسی بخواد اونو بکشه؟ اینو نمیفهمم. It was nearly dark now. حالا تقریبا تاریک بود. I heard thunder. Lightning began to flash in the mountains. صدای رعد شنیدم. در کوهستان برق شروع به درخشیدن کرد. Something moved behind a tree. چیزی پشت یک درخت تکون خورد. There was another flash of lightning. For a moment I saw everything clearly. یک درخشش دیگه از برق. برای یک لحظه همه چیز رو واضح دیدم. There was something huge and terrible there. یه چیز خیلی بزرگ و وحشتناک اونجا بود. Something bigger than any man. It was the monster. چیز بزرگتر از هر آدمی. اون هیولا بود. There was a wicked smile on his yellow, wrinkled face. یه لبخند شرورانه رو صورت زرد و چروکیده‌اش بود. I suddenly understood. The monster was not dead. ناگهان فهمیدم هیولا نمرده بود. He had not died in the fire. And now the monster had killed my brother. اون تو آتیش نمرده بود و حالا هیولا برادر من رو کشته بود. I gave a cry. The monster turned away. I ran after him, but he was moving too fast. فریاد کشیدم. هیولا برگشت رفت.
به دنبالش می‌دویدم، اما او داشت بسیار تند حرکت می‌کرد. A few minutes later I saw him climbing up the side of the mountain. چند لحظه بعد دیدمش که داشت از یک سمت کوه بالا می‌رفت. The monster was faster and stronger than any man. I knew that I could not catch him. هیولا از هر آدمی سریعتر و قوی‌تر بود. میدونستم که نمیتونم بگیرمش. I had made a monster. And the monster had murdered my brother. من یه هیولا ساخته بودم و هیولا برادرم رو به قتل رسونده بود. How could I tell my father? چگونه میتونستم به پدرم بگم؟ I could not tell him the truth. He would not believe me. نمیتونستم حقیقت رو بهش بگم. اون باور نمیکرد. My mind was full of terror and fear. ذهنم پر از وحشت و ترس بود. But I could not tell anyone my terrible secret. اما نمیتونستم راز وحشتناکم رو به کسی بگم. I went on to Geneva with a sad heart. با قلبی غمگین به ژنو رفتم. امیدوارم از این قسمت خوشتون اومده باشه و ادامه داستان رو در قسمت بعد ببینید. از اینکه تا انتهای ویدیو رو نگاه کردید از شما سپاسگزارم. اگر از اون خوشتون اومده لطفاً اون رو لایک کنید و اگر عضو کانال نیستید آن رو سابسکرایب کرده و دکمه زنگوله را بزنید. منتظر کامنت های شما هستم.